سلام سید. سلام از من آن آقا. خیلی خوش آمدید به روستا. قربونه شما. بگو ببینم چرا ریش سفید کردی؟ چه کنیم؟ بازی روزگاره دیگه. زنده باشی انشالله. خانم بچه ها خوبن همگی؟ دستبوس شما. روشون رو میبوسم. زنده باشی انشالله. خدا رحمت کنه حاج ستارو. از وقتی که در اینجا بسته شد چشم انتظار بودیم به روز در اینجا باز شه، چراغش روشن باشه. امروز هم خیلی خوشحالیم که این اتفاق به دست شما انجام میشه. ممنونم. ای کاش ستارم زنده بود و با من میومد. ای کاش نور از قبرش بباره. خدا رفتگان شما رو بیامرزه. میگم سید جان، من که جابجا شدم دست خانم بچه‌ها رو میگیری یه روز میای اینجا مهمون ما. ما نمک پروردیم. زنده باش. به روی چشم. کلی حرف واسه گفتن دارم. فعلا خدا حافظ. مرمت شما زیاد. زنده باشید. حالا بگو ببینم من بدون تو چطوری تو این خونه سر کنم؟ با خاطراته. یادته؟ روزی که از این در اومدم قرار بود همو تنها نذاری، ولی تو منو تنها گذاشتی. حالا من موندم و با یه دنیا خاطره. یادته بچه هامونو؟ تو این حیات بازی میکردم، یه حوض کوچیک آب تنه میکردم. از کدومش بگم که دلم نسوزه؟ ولی باشه، من تلاشم رو میکنم خاطرات تو رو توی این خونه دوباره زنده کنم. بعد از 12 سال برگشتم. برگشتم که خاطرات رو زنده کنم. آه، حوض رو آب میکنم، سماور رو روشن میکنم. با امید همون روزا که برمیگشتی تو خونه گفتی خانم یه چایی بریز بخورم سردمه ها. ایدی نداره، خاطراتت با من باشه، من تنها نیستم. بریم تو. آره باش. یا حق. بسم الله الرحمن الرحیم. خداشون دوستان دوباره صفا میگیره. خدا سلام بده. بابا قربونت برم. سلام اشرفه عزیزم، خیلی خوش اومدی. خوش اومدی. چطوری خدا؟ سلام دوستان. خدا عزیزات نگه داره. خوشحال شدیم اومدیم استاد. مثل همیشه با محبت. دستتون درد نکنه. قربونتون برم. بذار بچه ها اساسا رو بیارن. منم یه ذره اینجا رو رفت و روب بکنم. روی چشم. خواهش میکنم وزیفه. توی این روستا محبت موج میزه. راستی. ننه آقا مامون توه؟ نه عزیزم. مادر بزرگمه. پدر و مادر من توی تصادف فوت کردم. من و برادرم صادق با ننه آقا زندگی میکنم. خدا بیامرزش. منم بابا ندارم. بابام چند سال پیش تو زلزله فوت شده. خدا بیامرزش. خیلی ناراحت شدم. راستی اسم من نگاره. اسم تو چیه؟ اسم من راهله است. کلاس 4م. میدونی آرزو میره که از روستا بریم شهر. شهر جاش خوبه؟
شهر هم هوا شالوده است، هم شلوغه، همش هم باید سرفه کنی. ولی خوبیش اینه که هر روز مدارس تعطیله. راهله مامان یه کمکم کن. چشممون الان میاد. منم باز میام. اسم من امیره. اسم من مصطفی است. اسم منم حمیده. اسم من ارسلانه. اسم من محسنه. منم علیرضا. اسم من محمده. منم ماهانم. اسم منم علیه. اسم منم راستینه. بچه من صادق هستم. با مادر بزرگ و خواهرم نگار زندگی میکنیم. بچه خیلی خوشحالم که با شما دوست شدم. ما هم خوشحالیم. سلام علیکم حاج خانم. خوش اومدین به روستا. ممنونم حاج کریم. خانواده خوبن همگی؟ ممنون. سلام دارم. زنده باش. خوبن. خدا بیامرزه حاج ستار رو. چه خاطره هایی که توی روستا با ایشون داشتیم. اون خونه قدیمی من یاد حاج ستار میندازه. خدا الهی برادری کمت نکنه. منم راستیتش به وصیت حاج ستار برگشتم روستا. زنده ای که خب تو این خونه زندگی میکنی، ولی بعد از مرگت به اهالی ده بگو حاج ستار این خونه رو وقف کرده که حالا میخواین درمونگاه بسازین، مدرسه بسازین، هرچی که صلاح خودتون اون کار انجام بدین. ولی من هم یه شرطی دارم. اسم ستار من باید سردر باشه ها. حاج خانم مگه میشه نباشه؟ زنده باشه. وقتی شنیدیم به روستا اومدین من و اهالی خیلی خوشحال شدیم. خدا سلامتی بهتون بده. به شما هم طول عمر با عزت. حاج کریم با اجازتون من برم یه سری هم به مادرم بزنم. خدا رحمتشون کنه. خدا پدر شما رو هم بیامرزه. فعلا با اجازتون. سید با اجازت. مرحمت شما زیاد. زنده باش. ببینی آقا سید، بعضی آدم ها برای بعد از رفتنشون از خودشون چیزی باقی میذارن که مردم بگن خدا رحمتت کنه. داشته هاش همون خونه ایه که وقف مدرسه و درمونگا کرده. روحش شاد. نور از قبرش میباره. Allah Muhammad.
خدایا چرا؟ چرا منو تنها تر از این کردی؟ بعد رفتن مریم تنها تکیگاه هم رحیم بود. آه رحیم رحیم رحیم، تو فقط برادر بزرگ من نبودی، تو به گردن من حق پدری داشتی. چطوری دوباره کمر راست کنم؟ ببین کل روستا امروز به خاطر تو اومدن امام صادق. تو اونقدر بزرگ بودی، اونقدر عزت نفس داشتی که حتی اجازه ندادی من که برادرت هم بهت کمک کنم. رفتی تو اون تولیدی سرایدار شدی که زیر دین کسی نباشی، که کاش نمیرفتی، کاش نمیذاشتم بری. صد بار به اون قربانی گفتم که برق تولیدی مشکل داره، گوش نکرد. کاش اون شب زودتر میرسیدم، کاش میتونستم کاری کنم. حیف که کاری از هیچ کس بر نیومد. ممنونم، زحمت کشیدی. نسبت خان تسهیل از میکنم. تو اینجا چی کار میکنی؟ برای عرض تسهیلت اومده خدمتون. برادرم رو کشتی اومدی بهم تسهیلت بگی؟ نسبت خان حالی که در کار نبود، آرهیم مثل برادر من بود. مثل برادر بود کشتیش؟ من نیازی به تسهیلت تو ندارم. عمدی که در کار نبود قربونه دارم. ببین ازت شکایت کردم، داغی رو که گذاشتی وسط دلم میذارم وسط دلت. من نیازی به تسلیت تو ندارم، فهمیدی؟ آقای شمت باز شریم بگو بره از اینجا. آقای شمت خوبیت من نیازی به تسلیت تو ندارم. خوبیت نداره. سلوات بفرست. بابا دارن نگاه میکنن. خب زشته بابا. سلام. منزل آقای حجت قربانی؟ بفرمایید. بگید یه لحظه بیان در ده. در نمید. بابا. خانم. یه زنه در کارت دارم. چی کار دارم؟ پولیس ها اومدن. پولیس؟ ماشالله. سلام آقای حجت قربانی، باید با ما بریم کلانتری، بریم مشخص بشه. سلام محمد، خوبی؟ سلام ساده، خوبی؟ ممنون. تو خوبی؟ آره من خوبم. من میخواستم درباره موضوعی باید صحبت کنم. خب بیا داخل بگو. نه ممنون. خب بیا داخل حیاط بگو.
تعریف کن ببینم. محمد ما فردا دوباره باید بریم با قاضی صحبت کنیم. برای چی؟ بابای حمید بیگناهه. خب یه آتیش سوزی شده، یه نفر فوت شده، قتل عمدی که نبوده، حادثه است، پیش میاد. اونا که رضایت بده نیستن، بیمم که پول نمیده. ما باید از قاضی بپرسیم که چی کار باید بکنیم. تازه حاج آقا هم با همون میاد. چه خوب، پس من فردا با سجاد صحبت میکنم که بریم شهر. باشه، بیا بریم داخل. نه ممنون، خدافظ. خدافظ. زهرا خانم؟ بله. لیلا؟ سلام. سلام لیلا خانم، خوب هستین؟ ممنون، خوبی شما؟ خیلی این موقع شب. والا چی بگم، من موندم و این دوتا بچه ها، اصلا نمیدونم چی کار کنم. گفتم مزاحمتون بشم با حاج آقا صحبت کنم، ببینم من باید چی کار کنم. خیلی دست تنها موندم. بفرمایید تو، جلو در بده. بفرمایید. حاج آقا درد نکنه. بفرمایید. مزاحمتون نمیشم. ممنون. صبر کن، صداش میکنم. خسته نباشید. خانم چرا نیومدن داخل؟ گفتم نیومدن. سلام علیکم خواهر. سلام پسرم. سلام دختر گلم. سلام. خوبی؟ بفرمایید. سلام حاج آقا. شرمنده. بعد موقع مزاحمتون شدم. حلال کنید. خبر دارم که با حاج کریم رفتین برای رضایت گرفتن از حشمت خان، ولی انگار اصلا راضی به رضایت نیستن، تقاضای دیگه کردن. آقای قربانی اصلا شرایط خوبی ندارن. به هر حال هرچی باشه یه کارآفرین موفق بودن توی آبادی، برای خیلی ها شغل درست کردن. ازتون میخوام که یه کمکی بکنید. خیالتون راحت باشه خواهر من، هر کاری از دستم بر بیاد کوتاهی نمی‌کنم. گرچه کار زیادی هم از دستم بر نمیاد. لیلا خانم شما نگران نباشید، ناراحت نباشید. حاجی هر کاری از دستش بر بیاد برای آقای قربانی انجام میده. خیالتون راحت باشه. خدا از برادری کمشون نکنه. بچه ببینیم سردخل ما. بچه ها ما که نمیدونیم این چیه. به نظر من اینو ببریم بذاریم سر جاش. بله
بچه این صدا مامانه مادر جون جانم کتیبه یعنی چی؟ از چه کتیبه ای داری حرف میزنی؟ از یه کتیبه ای که میشه باش گنج پیدا کنی. سلام حاج آقا، قبول باشه انشالله. سلام محمد جان، قبول حق باشه جانم. بگو پسرم چیزی شده؟ راستش آج آقا، میخواستم یه موضوع خیلی مهمی رو بهتون بگم، ولی نمیدونم از کجا شروع کنم. از هر کجا دوست داری شروع کن محمد جان، نگرانم کردی، اتفاقی افتاده؟ والا چی بگم حاج آقا؟ هر چی که دلت میخواد بگو. بگو عزیزم چیزی شده؟ ولی نمیدونم از کجا شروع کنم، ولی هر جوری باید بهتون بگم. خب بگو دیگه عزیزم، راحت باش حاج آقا. جان حاج آقا بگو عزیزم. بچه ها حمید و محمد دارم میان نها کن. خودشون سلام. سلام. نه که رفتی به روحانی گفتی، چون بد جوری گفتی میشم. تو واقعا حواست دست داری چیکار میکنی؟ همین تو دیگه چرا؟ ما رو باش، این همه داریم تلاش میکنیم که بابای حمیدو از زندان در بیاریم. اون وقت همین تو داری با محمد همکاری میکنی که گم بزنی تو همه کارا؟ بچه ها من چیزی به حاج آقا نگفتم، ولی با شما هم نمیتونم همکاری کنم. من میدونم ما به درد سر میفتیم. چه درد سری آخه؟ بچه ها میتونیم اگه ما توی گنج پیدا کنیم چه اتفاق خوبی میتونه بیفته؟ صادق جان این کار غیر قانونیه. ما میخوایم بابای حمید از زندان بیاریم بیرون. بکنم خودمونم راهی زندانش. امیر من دارم جدی حرف میزنم. بچه ها من مرما بخورم. بچه ها منم همه تو منم کمی کششم. همین دیگه بریم. بچه ها من یه فکری دارم. خب بگو. بگو دیگه همین فکرت چیه؟ راست میگه چی فکری داری؟ مگه تو فکرم میکنی؟ بچه ها من جدیم. خب بگو. بچه ها یه داره دمار گنج صحبت میکنن. گنج؟ آره گنج، اونو کتیبه پیدا کردن. کتیبه؟ من دارم آب بخورم. من هم تو بقیه شو بگی.
میخوام صادق درباره یک گنج صحبت کنه. این میگفت گنج گنج. من این چیزای شنیدم. نکنه واقعیه. آخه مگه پیدا کردن گنج به این راحتی هست؟ من که میگم بریم به خانواده هامون بگیم. نه ما نباید این کار بکنیم. اون موقع دعواشون میکنن. خب رو دارن برای خیلی میکنن. ما باید کمکشون کنیم. بچه ها میگم اگه اینو گنج پیدا کنن همه اهالی روستا پولدار میشن. بچه ها میدونین چیه؟ اینا که ما رو آدم حساب نمی کنن همش هم دارن به ما میگیم بریم با آرساکم بازی کنیم. مگه ما بچه ایم؟ شما من که خیلی میترسم. من با شما نمیام. من بچه ها دیگه وقتیه. بچه ها خوب برخواه بشه. من فکر میکنم اونو یه نقشه ای داره. ما ازش بیخبریم. باید خوب دنبالشون کنیم و به حرفاشون گوش بدیم. ببینیم که دارن چی کار میکنن. قطیه تو اصلا نباید بترسی. موافقی؟ من موافقم. من موافقم. قطیه تو چی؟ موافقه. کتیبه دیدم یه انتجایی رو نشون میدم فکر کنم خودشه. بچه من شنیدم تو جای گنج مار رو عذاب داره. یا خدا اگه مار بیاد پیشمون بزنه چی؟ حمید و محمد حق داشتم و اون نیمدم. مار کجاست پسر؟ علکی داری شلوغش میکنی؟ نترسی چابه با اون من آوردن. اگه مار بیاد دوتی کش میکنم ما کار خودمون رو بکنیم. آره یو خود بودو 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 بودو. Abim! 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 Abim!
خراب شده. سلام آقا حشمت. خدا برادرتون رحمت کنه. روحشون شاد. شنیدم تو مدرسه با محسن درگیر شدی. چرا کتکش زدی؟ خب من اصلا نمیخواستم این اتفاق بیفته. به خدا تقصیر من نبود، اول اون شروع کرد. بس دیگه، خجالت بکش. از اون من آدم میفرستی من رضایت؟ از این من بچه همو کتک میزنید؟ واقعا متاسفم. پسر کو ندارد نشان از پدر، تو بیگانه خانش و خانش پسر. سلام آقا اشمن. سلام استاد جو، بفرمایید. خسته نباش. چند لحظه وقت دارین بیام بالا؟ بفرمایید میرسم خدمتتون. بفرمایید حاج آقا، در خدمتتونم. اشمت خان، من و حاج کریم و آقا سید اومدیم ریش گرو بذاریم. ای بابا. شرمندم نکنید حاج آقا. این چه حرفه؟ آقا اشمت، میدونم داغ داری. الانم شاید گفتنش درست نباشه. ولی پدر خدا بیامرز شما تو این زورخانه تو بود سالیان سال پهلوان تربیت کرد. حاج کریم ببخشید میام میونه کلامت. اگه بر رضایت اومدید خیلی شرمندم، ببخشید. شما که بهتر از همه در جریانید. چند بار به قربانی تذکر دادن برق تولیدی مشکل داره، چیکار کرد؟ آتیش انداخت تو زندگی من. رحیم خدا بیامرز چه گناهی داشت؟ الان تمام دلخوشی من گود این زورخونه است. میام با این بچه ها تمرین میکنم مگر اینکه بتونم این داغو فراموش کنم. خیلی شرمندم حاجی، ببخشید. حشمت خان، هر چی باشه باید گذشت کنی. رسم مردونگی و پهلوانی به اینه که گذشت بکنی. هرچی باشه اون همسایتونه، دوستته، بالاخره یه اتفاقی پیش اومده که نباید میومد. یه گذشتی کن برادر من. حاج آقا ببخشید، عذرخواهی میکنم، حالم خیلی مساعد نیست. اگه اجازه بدید از حضورتون مرخص شم. ببخشید. ببخشید حاج کریم. بفرمایید. ما باید کتیبه رو ببریم شهر پیش یه آدمی که ازش سر در میاره نشون بدیم تا بتونه راه گنج رو به ما توضیح بده. بچه ها من دوباره میگم، بیاید موضوع رو به سجاد بگیم، ولی باید ازش قول بگیریم که به کسی هیچ چیزی نگه. تازه افروش گنج یه چیزی به اون میدیم تا اون باید قرازش رو عوض کنه، یه باید نو بگیره. مهمونای دوست داشتنی آقا پسرای گم، خوش اومدین. بفرمایین تو این هوای سرد یه چای داغ میچسبا. برداریم. دست درد نکنه آقا سجاد. خواهش میکنم آقا صادق. راستش آقا سجاد چطوری بگم، ما امشب اومدیم اینجا که راجع به یه موضوع مهمی با شما صحبت کنیم. خیر باشه ایشالله. فردا میخوایم بریم شهر. میخوایم شما ما بیای. منظورش اینه که با والدت بریم شهر. خوب ما ازت میخوایم که با ما همکاری کنی، ولی به یه شرطی. چه شرطی؟ راستش آقا سجاد چجور بگم، ما
کتیبه پیدا کردی. چی؟ کتیبه؟ آره کتیبه. خدیجه بود پشت دیوار قایم شده. بلند شو خدیجه. سلام آقا سجاد. سلام راستین جان، خوبی؟ بله. نکنه تو هم بابا میخوای بیای شهر؟ نه سر پایت بابام کارتون داره، لباس پوشیده داره میاد. من بابا سجاد بیا بریم دیشو بس تا غروب برگردیم. بیا بریم بابا بیا بریم. آی نه آتی کجا بیا یا داریم که خواستیم بیا بریم. آقا سید من از شما انتظار نداشتم. چند بار اومدم بگم شما رو ندیدم. آقا جان باید میگفتی به من. آزی و سید دیگه آقا سجاده گفتم بریم. سلام آجا آقا. سلام علیکم. کجا بایی نجله؟ آجا آقا ما داریم میریم شهر یکم وسایل بخریم، شما مامو بیاین. کجا داریم میریم شهر؟ بیاین مسجد کارتون دارم. چیزی شده آجا آقا؟ آقا سجاده سندن بعیده جلی مسجده. بیاین مسجد میگم. چرا خوب؟ چرا نداره که بیا؟ آجا آقا دیرم شده. بیاین مسجد چیگم؟ چرا کسی منو تحویل نمیگیره؟ بلاخره کار خودتو کردی فضول خان. وایسا بریم بیرون، من با تو خیلی کار دارم. محمد واقعا از تو توقعی نداشتم. تو به ما بچه ها قول دادی که هیچی به حاج آقا نگی. من؟ چی دارید میگید؟ ساکت ببینم. محمد به من چیزی نگفته، بهش هم تهمت نزنید. علی رضا همه شو نده، یکم هم واسه خودمون نگردم. ساکت ساکت میدم. از شما بس چه مسجدی ها بعیده، خجالت نمی کشی؟ چیچی یه زرم برای ما نگردار حاجی. حرف نزن، کیشی سندن بعیده. آقا سجاد پاشا ماشین روشن کن بریم اداره میراث فرهنگی. وای نه حاج آقا حالت خوبه؟ حاج آقا تو رو خدا این کار با ما نکن، ما بچه ها داریم یه پولی جمع میکنیم که بابای حمید از زندان در بیاریم. آقا صادق اصلا از تو انتظار نداشتم. با پول حروم من اجازه نمیدم، باید بریم اداره میراث فرهنگی. آره بچه ها اومد توی تخته، همین که خواست صحبت کنه یهو افتاد، کلاس رفت رو هوا، همه خندیدن. چرا حوصله نداری هانیه؟ امروز خیلی بیحالی، چیزی شده؟ اتفاقی افتاده؟ آره از قیافت مشخصی که خیلی داغونی، چشات داد میزنه که خیلی گریه کردی. شهاب اومده بود جلوی درم، خیلی بد برخورد کرد، آبرومونو جلو در همسایه برد. چرا آخه؟ شما که خیلی با هم خوب بودی. میگه باید زودتر عروسی بگیریم وگرنه پدرش همه چیو به هم میزنه. این حرفا چیه مگه؟ الکیه؟ تو چی میگی؟ چی میتونستم بگم؟ جانم دخترم بیا برسا چایی ببر. چشم الان میام. کاش پول داشتیم و میتونستیم حداقل یکم از جهیزیه‌شو جور کنیم.
آره واقعا با این گرونی که هست اینا چجوری میخوان جهیزیه بخرن؟ من میگم تو روستامون این همه آدم دارن کارای خیر میکنن، ای کاش یه کاری هم برای این بکنم. بیچاره خیلی داره عذاب میکشه. خب اینا میتونه یه کار خیر باشه دیگه. بچه ها، تو می نویسیم توی دفترتون دیگه. خب، حالا من عدد اینجا می نویسم، بعد از یکی از شما ها می خوام که جواب من رو بدید. عدد چی بود بچه ها؟ عددی که من به شما گفتم؟ شیش ممنگز بیست و سه صدوم صدوم. خب هر کسی توی دفترش اینو برای خودش جمع بزنه. میخوایم ببینیم جواب شما چی به دست میارید، یاد گرفتید یا نه اون میز آخر. بنویس توی دفتر دخترم. خب بنویسیم ببینیم همه تو. خب حالا از شما بپرسم ببینم جواب چی به دست آوردید. شما بگوید دختر رو بودم. 13 ممیز 67 صدوم. شما بگو. 13 ممیز 67 صدوم. میز آخر بگو ببینم بلنش. 13 ممیز 67. خب حالا ما با هم جمع میزنیم ببینیم جوابایی که دوستاتون به دست آوردن درست هست، صحیح هست یا نه. اول میریم سراغ چی؟ صدوم. 4 صدوم با 3 صدوم میشه چند؟ 7 صدوم. 4 دهم با 2 دهم میشه؟ 6 دهم. بعد نوبت چی میشه بچه ها؟ ممیز. آفرین. بعد میریم سراغ یکان. 6 با 7 میشه چند؟ 13 ممیز. جوابشون همه؟ درست. بچه حالا یکی دو تا عدد عشاری دیگه به یکی دیگه هم توی دفتر ها که بنویسیم. میخوام ببینم درس رو بکنم یاد بگیرم. همین عددی که میگم رو یاد بگیرم. همین راستش میخواستم این چیزی رو بهت بگم. 14 صدوم. ولی نمیخوام کسی بگم. باشه بگو. 6 بزرگی رو همکی کردم، هم که تلا داره، هم خیلی قدیمی، هم خیلی هم زوری دارمت، هم داده بره همکی قدش بکشم. خوشم، برای کاری گذاشتیم. قرار شد امروز بعد تمرین با هم دیگه بریم باش صحبت کنم. من خیر باشی ایشالله. واسه چی؟ با مقدار پولی که جمع کردیم شاید بتونیم حداقل یکم از پول دیگه رو جور کنیم. مگه آماده کردیم؟ چقدری هست؟ به نظرتون حشمت خان کوتا میاد؟ حاج آقا و حاج کریم هم میاد؟ نه بچه ها فقط خودمون میریم. قراره تازه شما داخل حیات بشینین من برم تنهایی با حشمت خان صحبت کنم. باریکلا امین تازه فهمیدم واسه خودت مردی شدی. فکر خوبیه، میتونیم چند دقیقه دیگه بریم. خدا رحمت کنه برادرت.
ممنونم. خدا رفتگان شما رو بیامرزه. اون خود بیامرز و خودت جایگاه ویژه پیش من داشته و دارید. از وقتی که از بین ما رفته جاش خیلی خیلی تو مسجد خالیه. ازت میخوام بزرگواری کنی روی منو زمین نندازی. شرمندم سید. من برای شما احترام زیادی قائلم. میدونم. قلبن هم دوستتون دارم. محبت بده. اما اصلا شرایط روی مناسبی ندارم. بمونه برای فرصت بهتر. حشمت خان. آقا سید. خواهش کردم بمونه برای فرصت بهتر. شرمندم. خوش پدر جان. بچه‌ها بریم. بچه خواهم خواستم بگم که اگه شما اجازه بدین یه نفع خودم تنهایی برم با حشمت خان صحبت کنم. چرا تنهایی؟ شاید اصلا در بیروت باز نکنن. ما ریش سفیدا زبون همدیگر بهتر میفهمیم. ما برادران و خواهران اهل سنت شیعه سالیان درازه که توی این روستا با هم وحدت داریم. اگر گرفتاری بوده، مشکلی بوده، اختلافی بوده خودمون حل کردیم. آجی خواهش میکنم تو رو خدا بذارین این سری خودم میخوام برم باش صحبت کنم. اصلا بچه هم رو خودم میارم آجی خواهش میکنم. باش شما با بچه ها برین. شاید حکمتی توشه. توکل کن به خدا. ممنون آجی. میخواستم با تو صحبت کنم. حشمت خان. علیکم سلام. فرمایش. اومدم باهات صحبت کنم. میشنوم. اول بابت اون روزی که داخل مدرسه دعوا شد معذرت میخوام. به خدا من نمیخواستم دعوا کنم. اول محسن شروع کرد. البته من به شق میدم. بابت این اتفاق متاسف. به هر حال حادثه ایه که رخ داده. من ازتو میخوام که گذشت کنی. حشمت خان، کسی که این خواسته رو از شما داره یه نوجوانه. یه نوجوانی که پدرش قهرمان زندگیشه. من خیلی کوچیک‌تر از اونیام که بخوام از شما خواسته به این بزرگی داشته باشم. ولی باور کنین حشمت خان، دنیای ما بچه ها خیلی کوچیکه. انقدر کوچیکه که پدر و مادر برای ما مثل خدا میمونن. درد منم از همینه. این رخت سیاه رو ببین. اینو کی تن من کرد؟ پدر تو، رفیق من. یادم محسن همیشه داخل کلاس از مرام و مردونگی شما صحبت میکرد. از اینکه چقدر شما رو دوست دار و براش عزیزین. از اینکه اگه خدای نکرده یه روز نباشین محسن میشکنه. خیلی اومدن تا با شما صحبت کنن، طلب رضایت بگیرن، ولی شما رضایت ندادین. مثلا داخل زورخونه من سید و روحانی آج کریم رو فرستادم تا با شما صحبت کنم. خودم دم در واستاده بودم، حرفاتون رو بشنیدم، ولی خجالت میکشیدم بیام تو. امیدوارم پدرمو به خاطر من ببخشید، به خاطر محسن که هم براش پدر بود اینا هم براش مادر. از تو دارم میسوزم. حالا میخوای ببخشم؟
به همین راحتی؟ میدونم سخته، ولی برای ما هم سخته که پدرم الان چند روزه داخل زندانه. با اجازه اشمت خان حتی ها بریم. برپیش خدافظ. پدر خدا بیامرز شما توی این زورگان سالیان سال پهلوان تربیت کرد. رسم مردونگی و پهلوانی به اینه که گذشت بکن، گذشت بکن. من ازتون میخوام که گذشت کنید. یعفو یعفو الله عنه، هر کسی که عفو گذشت داشته باشد خداوند نیز از او گذشت خواهد نمود. گذشت خیلی خوبه، لذتی که در گذشت هست در انتقام نیست. امروز در آبادی ما یک اتفاق بسیار خوشحال کننده افتاده که همه ما را خوشحال نموده. آقای قربانی عزیز، کارآفرین نمونه و با اخلاق روستامون، به پیش خانوادهش برگشته و از اون مهمتر الان انقدر درگیر نبودی. تو باز گفتی گنج؟ اون که یه تیکه کاغذ بود، بهش دردی هم نمیخورد. در زم من بازم میگم، من هیچ حرفی به حاج آقا نزدم. یعنی ما نباید یه روز خوش داشته باشیم؟ این ماموزه تو هم خیلی پیگیره، باید یه فکر اساسی بکنیم. فکر نکنم کوتاه بیاد. بچه ها بهترین گزینه حاج کریم هستش. ما باید دوباره بریم پیش ایشون که باهاش صحبت کنیم. 100% ایشون میتونه راهکار خوبی جلو پامون بذاره. چه پیشی مالوسی، آهای پیشی مالوسه. میای با هم دوست بشیم، با هم دیگه بازی کنیم؟ چه بازی؟ خب معلومه لیلی بازی. باش. من با تو دوست نمیشم. دوست پیشی نمیشم. پیشی رو چه به بازی منو نکردی رازی. آقا سید چطور بود؟ دستت درد نکنه، ممنونم دخترم. نظر شما چیه؟ عالی. حالا نوبت شماست. باشه. ای نرز پر گوهر، ای خاک از سر چشمه هنر، دور از تو اندیشه بدان، پاینده مانی را بدان. خاک پاک میهنم، مهر تو چون شد پیشم، دور از تو نیست اندیشم، در راه تو که ارزشی دارد این جان ما، پاینده باد خاک ایران ما. سلام. آقا سید، از شما توقع نداشتم. حاج کریم، ظاهراً اجازه‌شو از حاج آقا روحانی گرفتم. مگه مسجد جای این کاراست؟
دیگه باید با روحانی صحبت کنم. آخه دختر چه به بازی تئاتر؟ دیگه شورش در آوردین. شما هم اگه درس و مشق ندارین؟ من نمیتونم حریف شماها بشم. اینجا مثلا مسجده. این هدفها چیه که از خودتون انجام میدین؟ من باید دیگه با روحانی صحبت بکنم. کار فرهنگی هنریه خوبه، ولی نه اینکه تو مسجد موسیقی بزنید. هاش کنیم، ما که نمیخواییم موسیقی بزنیم، فقط داریم برای عید قربون سرود تمرین میکنیم. باشه پسرم، ببرید خونه تمرین کنید، مسجد که جای این کارا نیست. حاج کریم ببخشید، کی گفته که مسجد جای شادی کردن نیست؟ ما که نمیخواییم برقصیم، فقط داریم سرود تمرین میکنیم. اجازهشم که روحانی داده. الله اکبر. حاج کریم شما آروم باشید، ما بچه ها میخواستیم درباره موضوعی باهاتون گفتگو کنیم. راستش ما بچه ها یه کاری کردیم، میخواستیم که شما با ننه آقا صحبت کنید. آره خبر دارم. از کجا؟ نکنه باز این دختر فضولی کردن. حاج کریم شما بریم با ننه آقا صحبت کنیم، ننه آقا حرف ما رو گوش نمیده، از شما بیشتر حرف شنوی داره. حاجی تو رو خدا یه فکری بکنید دیگه. نن آقا آدم مذهبی هستش، میگه نظری باید توی روستا ادا بشه. تو رو به خدا خودتون یه راه حلی برای حل این مشکل پیدا کنید. خب با حاج آقا صحبت بکنید، شما که با حاج آقا هماهنگ هستین. حاج آقا گاوش مریض شده بود، با سجاد رفتن شهر که دکتر بیارن. یه زرم خرید داشت، گفت که تا نماز عصر خودش رو به زور میرسونه. انشالله. داداشم اگه حاج آقا بفهمه بدون هماهنگیش همچون کاری رو کردیم، 100% دعوا میکنه. خب امشب بعد از نماز مغرب عشا من با ننه آقا صحبت میکنم، انشالله که مشکل شما هم حل بشه. راستین بپر از آنه بگو که وقت نمازه. چشم. خب بچه شما دیگه از این قیافه بیاین بیرون، برین وضو بگیرید و بیاید نمازتون رو بخونید، که نماز از اون سرود مهمتر و واجبتره. دعا میکنم که انشالله مشکل شما هم به خوبی و خوشی حل بشه. انشالله هاش کریم. حالا یه صلوات محمدی هم بفرستین. اللهم صل علی محمد. گر رفتم از یاد همه عالم هستی، خوشحالم تنها تو فقط یادم هستی. تو یارامش این قلب شکسته، یارم یارم جانم به تو بسته. ای خالق من خواهش من تو به یادم تو، ای آن که نفس داده به تن تو به یادم. شکر خدا در دل من جاری، در قلب من دیوانه جست و دگر جانی. در پناهم باش ای همه جانم، تو که جان دادی بر همه عالم. من دیوانه جست و نمیخواهم مرهم، یارم تو یادم باش. در پناهم خواهم مرهم یارم.
مدت روستا افتاد، اتحاد و همدلی اهالی مخصوصا پسر بچه ها برای آزادی پدر حمید، مخصوصا صحبت های حوز حمید خیلی من رو تحت تاثیر قرار داد. رفتم و از سجاد در مورد اشتفاق رو تحقیق کردم. بله درسته، من هم چی گفتم؟ دخترش 4 سال نامزده، پسرم که اسم شعبه مثل اینکه میخواد نامزدی رو به هم بزنه. عجب، تو از کجا میدونی سجاد؟ راستشو بخوان خواهر زدم از هانیه شنیده، مثل اینکه اینا نمیتونن جازی رو جور کنن. پدر شعبه هم این وسط نمیخواد برای اینا عروسی بگیره. خب حشمت خان، حالا بگو ببینم برنامه چیه؟ میخوام پول و طلایی که از خانواده قربانی گرفتم بدم به حاج کریم تا ایشون برای خرید جایزه اقدام کنه. گردن من نناقا رو میخوام بهش برگردونم. شیر مادرت حلالت باشه مرد، تو با این کارت روحم مرحوم شاد میکنی. این که خیلی عالیه، بند خداها خیلی تو مضیقه هستن، خدا از نیت و دل ما آگاهه. من بالاخره این ماجرای گردن بند نفهمیدم چی بود. من خبر دارم آجی، برات تعریف میکنم. این گروه سرود و تئاتری که راه انداختی تو مسجد چه دست گلی به آب داد. آجا اون قضیه بین خودت و حاجی بمونه. بچه ها تئاتر تمرین میکنن، سرود تمرین میکنن. اگه با تمرینشون تو مسجد مشکل داری بیان خونه من. این بچه ها به من درس زندگی دادن. حاج کریم زیاد حساس نشو، این بچه ها همه چیزیشون به موقع و به جاست. هم به موقعش قرآنشون رو میخونن، هم به موقعش درسشون رو میخونن. تو مسجد هم باید یه کار فرهنگی هنری انجام بدن. همین آقا راستین بابا جان هم حافظ کل قرآنه، هم نمرات امتحانش 20، هم سلطان موسیقیه. تازه قراره به منم ارگ یاد بده. والا من ممنونم از اینکه حرف من زمین ننداختید و اجازه دادید تا اهالی بیان اینجا نظرشون ادا بکنن و همه با هم سهمی ببرن. زنده باشی، من که کاری نکردم، هر کاری کردن خود اهالی روستا کردن، دستشون هم درد نکنه. زنده باشی، به امید روزی که این اتحاد همدلی و همبستگی همیشه برقرار باشه. الهی هم. روحاش ستارم شاد، خدا بیامرزدش که باعث شد این همدلی و همبستگی تو روستا بیشتر بشه. آش ستار روزای آخر به من گفت هر وقت برگشتی روستا و خواستی که نظرتو عطا بکنی به یادم باش. گر رفتم از یاد همه عالم هستی، خوشحالم تنها تو فقط یادم هستی. تو یارامش این قلب شکسته، ای یارم یارم جانم به تو بسته. ای خالق من خواهش من تو به یادم با، ای آن که نفس داده به تن تو به یادم با. کرمت شکر خدا بر دل من جاری، در قلب من دیوانه جست و دگر جانی. بر پناهم باش ای همه جانم، به جان دادی بر همه عالم. من دیوانه جست و نمیخواهم مرهم، یارب تو به یادم باش.
آتش بیشک دارد، باران تو در ساحل و صحرا میبارد. تو که پایان پراغادی جانم، تو که خیر من خواهی و ندانم. ای همه جانم، تو که جان دادی بر همه عالم، من دیوانه جز تو نمیخواهم. مرهم یارم تو به یادم باش، بر پناهم باش. ای همه جانم، تو که جان دادی بر همه عالم، من دیوانه جز تو نمیخواهم. Thank you.